سلام، من سمرم. خوش اومدیم به سمر سیکرت تاچ. امروز میخوایم با همدیگه یک کیک شکلاتی قاشقی خیلی خوشمزه درست کنیم که تو کمتر از 4 دقیقه میخوام بهتون یادش بدم. اگه تا الان چنل رو سابسکرایب نکنین لطفاً حتما این کارو بکنین. میتونین اینستاگرام منم فالو بکنین و مواد لازم و پستایی که اونجا هست رو سیو کنین. مواد لازممون آرد سفید، شکر سفید برای این قسمت احتیاج داریم، کره که بعداً من تو مایکروویو ذوبش میکنم، پودر کاکائو، بیکینگ پودر داریم، شیر. من از شیر کمچرب استفاده کردم ولی کمچرب و پرچرب فرق نمیکنه. نمک 1-2 پینچ احتیاج داریم. فر رو از قبل گرم بکنین تا به دما برسه. حالا بریم که شروع بکنیم کیکمون رو درست کنیم. آرد رو اضافه کنین توی کاسه بزرگتر، شکر، پودر کاکائو، بیکینگ پودر، 2 پینچ هم نمک بهش اضافه کنین. چون که مواد خشکمون رو الک نمی کنیم، برای همین سعی کنین که با ویسکر یکم بیشتر هم بزنین تا قسمت باز نشده توش نمونه، کاملا یک دست بشه. شیر رو بهش اضافه کنین. کره آب شده رو بهش اضافه کنین. من تو مایکروویو آبش کردم. کامل هم بزنین. دور کاستون هم حواستون باشه مواد خشک نمونه. تا یه همچین غلظتی 1 دست و 1 نواخت برسین. برای سس روی کیک، شکر سفید، شکر قهوه‌ای، پودر کاکائو رو روی همدیگه بریزین. با چنگال اونا رو با هم مخلوط کنین. حواستون باشه که اون گوله های پودر کاکائو رو کامل باز کنین. بعد که کامل اینا رو مخلوط کردین بذارینش کنار که بعد میخوایم روی کیکمون اضافهش کنیم. ظرفتون رو بردارین و مواد کیک رو توش بریزین. ظرف من حدود 29x18 سانتی متر اندازش. خوب روش رو صاف کنین. بعد اون پودری که درست کرده بودین رو با قاشق روی سطح کیک کامل پخش کنین و میزان آب جوشی رو که توی رسیپی دارین روی کیکتون اضافه کنین. سعی کنین همه جا پخشش کنین. بعد ظرفتون رو بذارین داخل فری که از قبل گرم کردین. حدود نیم ساعت تا 35 دقیقه و نه بیشتر توی فر بمونه. چون این کیک همینطور که الان میبینین یه کیک خیس و سس شکلاتیه. ببینید سسش داره قلقل میکنه. مواظب باشین دستتون نسوزه. به همین راحتی و سادگی یه کیک خیلی خوشمزه دارین که مناسب پاییز و زمستونه. میتونین با قهوه یا چایی نوش جون کنین. اگه از من میپرسین تا وقتی داغه با یه اسکوپ بستنی وانیلی سروش کنین و من اگه جای شما باشم حتما روی بستنیم سس کارامل اضافه میکنم که ترکیبش با این کیک عالی میشه. اگر ویدیو رو دوست داشتین لطفاً چنل رو سابسکرایب کنین و ویدیو رو لایک کنین. مواد لازم کیکمون رو دارین اینجا میبینین و ترجمه فارسیش هم براتون مثل همیشه توی توضیحات گذاشتم. امیدوارم که این کیک رو درست کنین و لذت ببرین و کلی دوستش داشته باشین و 2 ویدیو پیشنهادی منم یادتون نره تا ویدیوهای بعدی. خدا نگهدار.